روز بخیر بینندگان عزیز، شما سرخط رویدادها را از رادیو آزادی تماشا دارید. امروز 19 می از آن میگوییم که دیدبان حقوق بشر به احترام حقوق ساکنان ولایت مختار کوهستانی بدخشان دعوت نمود. پرزیدنت ولادیمیر زلنسکی میگوید رهبران روسیه برای پنهان نمودن خطاهای دهشتبارشان هر گونه قصه های بی اساس درباره اسلحه نو را اختراع میکنند. دفن روحانی شناخته حاجی اسماعیل پیر محمدزاده و بانک مرکزی روسیه به مهاجران فرستادن پول بیشتر را اجازه داده است. مرکز آب و هواشناسی در هفته‌های نزدیک برای تاجیکستان گرمی شدید را پیش بینی کرده است. به تاکید منبع در بعضی منطقه و ناحیه‌ها حرارت میانه ماهانه از معیار اقلیمی 1-2 درجه زیادتر می شود. طبق پیش بینی ها از همه هوای گرم در ولایت ختلان و نواحی توبه مرکز در نظر است که تا 38 درجه را تشکیل خواهد داد. حرارت هوا در شهر دوشنبه تا به 33 درجه خواهد رسید. در چند هفته گذشته باران‌های پرشده در تاجیکستان باعث سیل آبخیزی ها گردیده بر راه‌ها و زمین‌های نزد اولگی و منزل‌های ساکنان ضرر رساند. سازمان دیدبان حقوق بشر یا هیومن رایتس واچ با نشر یک بیانیه از واقعه‌های اخیر در ولایت مختار کوهستانی بدخشان ابراز نگرانی کرده از مقامات خواسته است علت خشونت در اعتراضهای اخیر را بررسی کند و مسئولان آن را مورد بازخواست قرار دهد. در این بیانیه همچنین از مقامات تاجیکستان خواسته شده است که به آزادی بیان و دسترسی به معلومات از جمله دسترسی به اینترنت و حق اعتراض صلح‌آمیز احترام گذارند. شهر خاروغ مرکز مأموری ولایت مختار کوهستانی بدخشان و ناحیه روشن این ولایت طی 3 روز اخیر صحنه رویارویی میان اعتراضگران و نیروهای دولتی بودند و بنا به اطلاع رسمی در این زورآوری‌ها 10 نفر کشته و حدود 25 تن دیگر زخم برداشتند. منبع‌های مستقل آمار دیگری را نشر کردند. اینترنت در این منطقه هنوز برقرار نشده است. روسیه نیز از شدت گرفتن اوضاع در ولایت نگران بوده است. در این باره ماریا زخاروا سخنگوی وزارت کارهای خارجی ضمن نشست خبری بیان داشته است. او گفت که مقامات توجیک در خبرهایشان تشنج وضع را کار دستی عامل‌های جنایی و افراطگراها خواندند. این در حالی است که دیروز تا قطع شدن علاقه در ناحیه روشن ساکنان محلی به رادیو آزادی گفتند هیچ گروهی در این ناحیه مسلح نبود و در تیراندازی‌ها شهروندان آسایشته به هلاکت رسیدند. زخاروا افزوده است طبق معلومات پیشکی در میان قربانیان شهروندان روسیه نیستند و مقامات توجیک وعده دادند برای به اعتدال آوردن وضع و تامین امنیت شهروندان روسیه که در جای حادثه قرار دارند چاره‌های ضروری می‌اندیشند. با گذشت نزدیک به 48 ساعت و با وجود مراجعت رادیو آزادی به وزارت کارهای داخلی هنوز عاملان حمله به همکاران ما آشکار و بازداشت نشدند. از تجهیزات ربوده شده این خبرنگاران هم تا به حال خبری نیست. حادثه بعد آن روی داد که خبرنگاران برای گرفتن شرح الفت خانم محمدشوی و یکی از فعالان جامعه مدنی ولایت مختار کوهستانی بدخشان به خانه‌اش در پایتخت رفتند. مسئولان شعبه کارهای داخلی ناحیه سینا 2 شهر دوشنبه که این تفتیش رو پیش میبرند به زنگ‌های تلفنی رادیو آزادی در مورد پیشرفت در تحقیقات پاسخ نمیدهند. همکاران هم این موضوع را پیگیری دارند و در برنامه اخبار آزادی در مد نظر گرفته شده است. پرزیدنت اوکراین ولادیمیر زلنسکی میگوید ایده‌های روسیه درباره استحصال سلاح نیرومند برای محو هواپیماهای بی‌سرنشین اوکراین ترغیباتی دوره جنگ بوده. از طرف رهبران پند کرده می شود که از اعتراف خطاهای فوجیه بارشان خطر دارند. خبرگزاری تاس روسیه از نقل معاون سروزیر روسیه یوری بوریسوف دیروز نوشت که این کشور به همین زودی ها استحصال سلاح لازری را تکمیل خواهد کرد که به مراتب نیروی بیشتر داشته به محو هدفهای گوناگون قادر خواهد بود. طبق همین گزارش سلاح نو 18 می آزمایش شده در دام 5 ثانیه یک هواپیمای بی‌سرنشین یا خود درون را محو کرد. به قول مقامدار روسیه این سلاح الکی در اوکراین استفاده می شود. ایده‌های بوریسوف را منبع‌های مستقل تصدیق و یا رد نکردند. یگان عکس از این سلاح لازری هم نشر نشده است. پرزیدنت اوکراین میگوید این ترغیبات جنگی منصبداران بلندپایه و فرماندهان روس از آن سبب تقدیم می شود که آنها از اعتراف خطاهای فوجیه بارشان خوف دارند.
دیروز روحانی شناخته توجیک حاجی اسماعیل پیر محمدزاده را در منطقه اولمتوی نویه فرخار در پهلوی مزار پدرش به خاک سپردند. او صبح 18 می در سن 70 سالگی درگذشت. پیوندانش گفتند روحانی معروف از درد دل اذیت میکشید. اسماعیل پیر محمدزاده در دایره‌های دینی، علمی و فرهنگی تاجیکستان همچون وایز، نطق و راوی شناخته شده بود. او از سال 1991 به این طرف امام خطیب مسجد مرکزی حصار بود. این روحانی در برابر فعالیت‌های دینی در چوره‌بینی‌های فرهنگی نیز فعالانه اشتراک می‌کرد. بانک مرکزی روسیه برای شخصان واقعی حد نو را برای انتقال مبلغ‌ها به خارج مقرر کرده است. همکنون موجان کوری از جمله زادگان تاجیکستان حق دارند در یک ماه به وطن تا $50,000 فرستند، البته اگر این پول را در دست داشته باشند. از این پیشتر انتقال مبلغ طریق صورت حساب $10,000 و بدون گشودن صورت حساب تا $5,000 مقرر شده بود. محدودیت در حجم انتقال خارجی در پی آغاز عملیات نظامی در اوکراین و تحریم‌های بعدی به دلیل نااستواری قرب روبل از 6 مارس امسال مقرر گردید. باید گفت قرب روبل روسی در تاجیکستان از اول ماه جاری تمایل بالوروی دارد. طی 2 هفته اخیر نرخ روبل در برابر پول ملی تقریباً 4% افزایش یافت. و بینندگان گرامی، حالا فرصت است برای اعلان قرب اسعار خارجی در تاجیکستان. امروز 19 می قرب روبل روسی تغییر نیافته است، یعنی بانک ملی 1000 روبل را بر عوض 166 سومانی پیشنهاد می‌کند. نرخ $1 12 سومانی و 49 درم و 1 یورو 13 سومانی و 14 درم میباشد. بینندگان مهربان، یادتان نرود ساعت 16 به وقت دوشنبه و 14 به وقت مسکو فرصت نشر اخبار آزادی است. من با شما تا فردا خیر خوش میکنم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدارتان.